شهید ناز او بزم وجود است، نیاز اندر نهاد هست و بود است. نمی بینی که از مهر فلک تاب، به سیمای سحر داغ سجود است. دل من روشن از سوز درون است، جهان بین چشم من از اشک خون است. ز رمز زندگی بیگانه تر باد، کسی کو عشق را گوید جنون است. به باغان باد فروردین دهد عشق، به راغان غنچه چون پروین دهد عشق. شعاع مهر او قلزم شکاف است، به ماهی دیده ره بین دهد عشق. عقابان را بهای کم نهد عشق، تذروان را به بازان سر دهد عشق. نگاه دارد دل ما خویشتن را، ولیکن از کمینش برجهد عشق. به برگ لاله رنگ آمیزی عشق، به جان ما بلا انگیزی عشق. اگر این خاکدان را واشگافی، درونش بنگری خون ریزی عشق. نه هر کس از محبت مایه دار است، نه با هر کس محبت سازگار است. بروید لاله با داغ جگر تاب، دل لاله بدخشان بی شرار است. در این گلشن پریشان مثل بویم، نمی دانم چه می خواهم چه جویم. برآید آرزو یا برنیاید، شهید سوز و ساز آرزویم. جهان مشتغل و دل حاصل اوست، همین یک قطره خون مشکل اوست. نگاه ما دو بین افتاد ورنه، جهان هر کسی اندر دل اوست. سحر می گفت بلبل باغبان را،
در این گل جز نهال غم نگیرد. به پیری می رسد خار بیابان، ولی گل چون جوان گردد بمیرد. جهان ما که نابود است بودش، زیان توام همی زاید بسودش. کهن را نو کن و طرح دگر ریز، دل ما بر نتابد دیر و زودش. نوای عشق را ساز است آدم، گشاید راز و خود راز است آدم. جهان او آفرید این خوبتر ساخت، مگر با ایزد انباز است آدم. نه من انجام و نه آغاز جویم، همه رازم جهان راز جویم. گر از روی حقیقت پرده گیرند، همان بوک و مگر را باز جویم. دلا ناراحی پروانه تا کی، نگیری شیوه مردانه تا کی. یکی خود را بسوز خویشتن سوز، طواف آتش بیگانه تا کی. تنی پیدا کن از مشت غباری، تنی محکمتر از سنگین حصاری. درون او دل درد آشنایی، چو جوی در کناری کوهساری. ز آب و گل خدا خوش پیکری ساخت، جهانی از ارم زیباتری ساخت. ولی ساقی با آن آتش که دارد، ز خاک من جهان دیگری ساخت. به یزدان روز محشر برهمن گفت، فروغ زندگی تاب شرر بود. ولیکن گر نرنجی با تو گویم، صنم از آدمی پاینده تر بود. گذشتی تیز گام ای اختر صبح، مگر از خواب ما بیزار رفتی. من از ناآگهی گم کرده راهم، تو بیدار آمدی بیدار رفتی. تهی از های هو
میخانه بودی. گل ما از شرر بیگانه بودی. نبودی عشق و این هنگامه عشق، اگر دل چون خرد فرزانه بودی. تو را ای تازه پرواز آفریدند، سراپا لذت بال آزمایی. هوس ما را گران پرواز دارد، تو از ذوق پریدن پر گشایی. چه لذت یارب اندر هست و بود است، دل هر ذره در جوش نمود است. شکافت شاخ را چون غنچه گل، تبسم ریز از ذوق وجود است. شنیدم در عدم پروانه می گفت، دمی از زندگی تاب تبم بخش. پریشان کن سحر خاکسترم را، ولیکن سوز و ساز یک شبم بخش. مسلمانان مرا حرفی است در دل، که روشن‌تر ز جان جبرائیل است. نهانش دارم از آذر نهادان، که این سری ز اسرار خلیل است. به کویش ره سپاری ای دل ای دل، مرا تنها گذاری ای دل ای دل. دمادم آرزوها آفرینی، مگر کاری نداری ای دل ای دل. رهی در سینه انجم گشایی، ولی از خویشتن ناآشنایی. یکی بر خود گشاد چون دانه چشمی، که از زیر زمین نخلی برآیی. سحر در شاخسار بوستانی، چه خوش می گفت مرغ نغمه خوانی. برآور هرچه اندر سینه داری، سرودی ناله آهی فغانی. تو را یک نکته سربسته گویم، اگر درس حیات از من بگیری. بمیری گر به تن جانی نداری، وگر جانی به تن داری ممیری. بهل افسانه آن پاچراغی،
حدیث سوز او آزار گوش است. من آن پروانه را پروانه دانم که جانش سخت کوش و شعله نوش است. تو را از خویشتن بیگانه سازد، من آن آبی طربناکی ندارم. بی بازارم مجو دیگر متاعی، چو گل جز سینه چاکی ندارم. زیان بینی ز سیر بوستانم، اگر جانت شهید جستجو نیست. نمایم آنچه هست اندر رگ گل، بهار من طلسم رنگ و بو نیست. برون از ورطه بود و عدم شو، فزون تر زین جهان کیف و کم شو. خودی تعمیر کن در پیکر خویش، چو ابراهیم معمار حرم شو. ز مرغان چمن ناآشنایم، به شاخ آشیان تنها سرایم. اگر نازک دلی از من کران گیر، که خونم می تراود از نوایم. جهان یارب چه خوش هنگامه دارد، همه را مست یک پیمانه کردی. نگه را با نگه آمیز دادی، دل از دل جان ز جان بیگانه کردی. سکندر با خضر خوش نکته ای گفت، شریک سوز و ساز بحر و بر شو. تو این جنگ از کنار عرصه بینی، بمیر اندر نبرد و زنده تر شو. سریر کیقباد اکلیل جم خاک، کلیسا و بتستان و حرم خاک. ولیکن من ندانم گوهرم چیست، نگاهم برتر از گردون تنم خاک. اگر در مشت خاک تو نهادند، دل صد پاره خونابه باری. ز ابر نوبهاران گریه آموز، که از اشک تو روید لاله زاری. دمادم نقش‌های تازه ریزد، به یک صورت قرار زندگی نیست. اگر امروز تو تصویر دوش است، به خاک تو شرار زندگی نیست. چو ذوق نغمه ام در جلوت آرد، قیامت افکنم در محفل خویش. چو می خواهم دمی خلوت بگیرم، جهان را گم کنم اندر دل خویش.
چه میپرسی میان سینه دل چیست؟ خرد چون سوز پیدا کرد دل شد. دل از ذوق تپش دل بود لیکن چو یک دم از تپش افتاد گل شد. خرد گفت او بی چشمت در نگنجد، نگاه شوق در امید و بیم است. نمی گردد کهن افسانه طور که در هر دل تمنای کلیم است. کنشت و مسجد و بتخانه و دیر، جز این مشت گلی پیدا نکردی. ز حکم غیر نتوان جز به دل رست، تو ای غافل دلی پیدا نکردی. نپیوستم در این بستان سرا دل، ز بند این و آن آزاده رفتم. چو باد صبح گردیدم دمی چند، گلان را آب و رنگی داده رفتم. به خود باز آورد رند کهن را، می برنا که من در جام کردم. من این می چون مغان دور پیشین، ز چشم مست ساقی وام کردم. سفالم را می او جام جم کرد، درون قطره‌ام پوشیده یم کرد. خرد اندر سرم بتخانه ریخت، خلیل عشق دیرم را حرم کرد. خرد زنجیری امروز و دوش است، پرستار بتان چشم و گوش است. سرم در آستین پوشیده دارد، برهمن زادهی زنار پوش است. خرد اندر سر هر کس نهادند، ترم چون دیگران از خاک و خون است. ولی این راز کس جز من نداند، ضمیر خاک و خونم بیچگون است. گدای جلوه رفتی بر سر طور، که جان تو ز خود نامحرمی هست. قدم در جستجوی آدمی زن، خدا هم در تلاش آدمی هست. بگو جبریل را از من پیامی، مرا آن پیکر نوری ندادند. ولی تاب و تب ما خاکیان بین، به نوری ذوق مهجوری ندادند. همای علم تا افتد بدامد، یقین کم کن گرفتار شکی باش. عمل خواهی یقین را پخته تر کن، یکی جویی و یکی بین و یکی باش. خرد بر چهره تو پرده ها بافت، نگاهی تشنه دیدار دارم. در افتد هر زمان اندیشه با شوق، چه آشوب افکنی در جان زارم. دلت می لرزد از اندیشه مرگ، ز بیمش زرد مانند زریری. به خود بازآ خودی را پخته تر گیر، اگر گیری
پس از مردن نمیری. ز پیوند تن و جانم چه پرسی؟ به دام چند و چون در می نیایم. دم آشفته ام در پیچ و تابم، چو از آغوش نی خیزم نوایم. مرا فرمود پیر نکته دانی، هر امروز تو از فردا پیام است. دل از خوبان بی پروا نگهدار، حریمش جز به او دادن حرام است. ز رازی معنی قرآن چه پرسی؟ ضمیر ما بی آیاتش دلیل است. خرد آتش فروزد دل بسوزد، همین تفسیر نمرود و خلیل است. من از بود و نبود خود خموشم، اگر گویم که هستم خود پرستم. ولیکن این نوای ساده کیست؟ کسی در سینه می گوید که هستم. ز من با شاعر رنگین بیان گویی، چه سود از سوز اگر چون لاله سوزی. نه خود را می گدازی ز آتش خویش، نه شام دردمندی برفروزی. ز خوب و زشت تو ناآشنایم، عیارش کرده ای سود و زیان را. در این محفل ز من تنها تری نیست، به چشم دیگری بینم جهان را. تو ای شیخ حرم شاید ندانی، جهان عشق را هم محشری هست. گناه و نامه و میزان ندارد، نه او را مسلمی نی کافری هست. چو تاب از خود بگیرد قطره آب، میان صد گهر یک دانه گردد. به بزم هم نوایان آنچنان زی، که گلشن بر تو خلوت خانه گردد. من ای دانشوران در پیچ و تابم، خرد را فهم این معنی محال است. چسان در مشت خاکی تن زند دل، که دل دشت غزالان خیال است. میارا بزم بر ساحل که آنجا، نوای زندگانی نرم خیز است. به دریا غلط و با موجش درآویز، حیات جاودان اندر ستیز است. سراپا معنی سربسته‌ام من، نگاه حرف بافان بر نتابم. نه مختارم توان گفتن به مجبور، که خاک زنده ام در انقلابم. مگو از مدعای زندگانی، تو را بر شیوه های او نگه نیست. من از ذوق سفر آنگونه مستم، که منزل پیش من جز سنگ ره نیست. اگر کردی نگه بر پاره سنگ، ز فیض آرزوی تو گهر شد. به زر خود را مسنج ای بنده زر،
که زر از گوشه چشم تو زر شد. وفا ناآشنا بیگانه خو بود، نگاهش بیقرار از جستجو بود. چو دید او را پرید از سینه من، ندانستم که دست آموز او بود. مپرس از عشق و از نیرنگی عشق، به هر رنگی که خواهی سر برآرد. درون سینه بیش از نقطه‌ای نیست، چو آید بر زبان پایان ندارد. مشو ای غنچه نورسته دلگیر، از این بستان سرا دیگر چه خواهی؟ لب جو بزم گل مرغ چمن سیر، صبا شبنم نوای صبحگاهی. مرا روزی گل افسرده گفت، نمود ما چو پرواز شرار است. دلم بر محنت نقش آفرین سوخت، که نقش کلک او ناپایدار است. جهان ما که پایانی ندارد، چو ماهی در یم ایام غرق است. یکی بر دل نظر واکن که بینی، یم ایام در یک جام غرق است. به مرغان چمن هم داستانم، زبان غنچه های بی زبانم. چو میرم با صبا خاکم بیامیز، که جز طوف گلن کاری ندانم. نماید آنچه هست این وادی گل، درون لاله آتش بجان چیست؟ به چشم ما چمن یک موج رنگ است، که می داند به چشم بلبلان چیست؟ تو خورشیدی و من سیاره تو، سراپا نورم از نظاره تو. ز آغوش تو دورم ناتمامم، تو قرآنی و من سی پاره تو. خیال او درون دیده خوشتر، غمش افزوده جان کاهیده خوشتر. مرا صاحب دلی این نکته آموخت، ز منزل جاده پیچیده خوشتر. دماغم کافر زنار در است، بتان را بنده و پروردگار است. دلم را بین که نالد از غم عشق، تو را با دین و آیینم چه کار است؟ صنوبر بنده آزاده او، فروغ روی گل از باده او. حریمش آفتاب و مه و انجم، دل آدم در نگشاده او. ز انجم تا به انجم صد جهان بود، خرد هر جا که پر زد آسمان بود. ولیکن چون به خود نگریستم من، کران بی کران در من نهان بود.
به پای خود مزن زنجیر تقدیر، ته این گنبد گردان رهی هست. اگر باور نداری خیز و دریاب، که چون پا وا کنی جولانگهی هست. دل من در طلسم خود اسیر است، جهان از پرتو او تاب گیر است. مپرس از صبح و شامم ز آفتابی، که پیش روزگار من پریر است. نوا در ساز جان از زخمه تو، چسان در جانی و از جان برونی. چراغم با تو سوزم بی تو میرم، تو ای بیچون من بی من چگونی. نفس آشفته موجی از یم اوست، نی ما نغمه ما از دم اوست. لب جوی ابد چون سبزه رستیم، رگ ما ریشه ما از نم اوست. تو را درد یکی در سینه پیچید، جهان رنگ و بو را آفریدی. دگر از عشق بی باکم چه رنجی، که خود این های هو را آفریدی. کرا جویی چرا در پیچ و تابی، که او پیداست تو زیر نقابی. تلاش او کنی جز خود نبینی، تلاش خود کنی جز او نیابی. تو ای کودک منش خود را ادب کن، مسلمان زاده ای ترک نسب کن. به رنگ احمر و خون و رگ و پوست، عرب نازد اگر ترک عرب کن. نه افغانیم و نه ترک و تتاریم، چمن زادیم و از یک شاخ ساریم. تمیز رنگ و بو بر ما حرام است، که ما پرورده یک نوبهاریم. نهان در سینه ما عالمی هست، به خاک ما دلی در دل غمی هست. از آن صهبا که جان ما برافروخت، هنوز اندر سبوی ما نمی هست. دل من ای دل من ای دل من، یم من کشتی من ساحل من. چو شبنم بر سر خاکم چکیدی، و یا چون غنچه رستی از گل من. چه گویم نکته زشت و نکو چیست، زبان لرزد که معنی پیچدار است. برون از شاخ بینی خار و گل را، درون او نه گل پیدا نه خار است. کسی کو درد پنهانی ندارد، تنی دارد ولی جانی ندارد. اگر جانی هوس داری طلب کن، تب و تابی که پایانی ندارد.
چه پرسی از کجایم چیستم من، به خود پیچیده ام تا زیستم من. در این دریا چو موج بیقرارم، اگر بر خود نپیچم نیستم من. به چندین جلوه در زیر نقابی، نگاه شوق ما را بر نتابی. دوی در خون ما چون مستی می، ولی بیگانه خوی دیر یابی. دل از منزل تهی کن پا به ره دار، نگاه را پاک مثل مهر و مه دار. متاع عقل و دین با دیگران بخش، غم عشق ار به دست افتد نگاه دار. بیا ای عشق ای رمز دل ما، بیا ای کشت ما ای حاصل ما. کهن گشتند این خاکی نهادان، دگر آدم بنا کن از گل ما. سخن درد و غم آرد درد و غم به، مرا این ناله های دم بدم به. سکندر را ز عیش من خبر نیست، نوای دلکشی از ملک جنبه. نه من بر مرکب ختلی سوارم، نه از وابستگان شهریارم. مرا ای هم نشین دولت همین بس، چو کاوم سینه را لعلی برارم. کمال زندگی خواهی بیاموز، گشادن چشم و جز بر خود نبستن. فرو بردن جهان را چون دم آب، طلسم زیر و بالا در شکستن. تو می گویی که آدم خاکزاد است، اسیر عالم کون و فساد است. ولی فطرت ز اعجازی که دارد، بنای بحر بر جویش نهاد است. دل بی باک را زرغام رنگ است، دل ترسنده را آهو پلنگ است. اگر بیمی نداری بحر صحراست، اگر ترسی به هر موجش نهنگ است. ندانم بادیم یا ساغرم من، گوهر در دامنم یا گوهرم من. چنان بینم چو بر دل دیده بندم، که جانم دیگر است و دیگرم من. تو گویی طایر ما زیر دام است، پریدن بر پر و بالش حرام است. ز تن برجسته تر شد معنی جان، فسان خنجر ما از نیام است. چسان زاید تمنا در دل ما، چسان سوزد چراغ منزل ما. به چشم ما که می بیند چه بیند، چسان گنجید دل اندر گل ما.
چو در جنت خرامیدم پس از مرگ، به چشمم این زمین و آسمان بود. شکی با جان حیرانم در آویخت، جهان بود آن که تصویر جهان بود. جهان ما که جز انگاره‌ای نیست، اسیر انقلاب صبح و شام است. ز سوهان قضا هموار گردد، هنوز این پیکر گل ناتمام است. چسان ای آفتاب آسمان گرد، به این دوری به چشم من درآیی. بی خاک واصل و از خاکدان دور، تو ای مژگان گسل آخر کجایی؟ تراش از تیشه خود جاده خویش، به راه دیگران رفتن عذاب است. گر از دست تو کار نادر آید، گناهی هم اگر باشد ثواب است. به منزل رهرو دل در نسازد، به آب و آتش و گل در نسازد. نپنداری که در تن آرمیده است، که این دریا به ساحل در نسازد. بیا با شاهد فطرت نظر باز، چرا در گوشه خلوت گزینی؟ تو را حق داد چشم پاک بینی، که از نورش نگاهی آفرینی. میان آب و گل خلوت گزیدم، ز افلاطون و فارابی بریدم. نکردم از کسی دریوزه چشم، جهان را جز به چشم خود ندیدم. ز آغاز خودی کس را خبر نیست، خودی در حلقه شام و سحر نیست. ز خضر این نکته نادر شنیدم، که بحر از موج خود دیرینه تر نیست. دلا رمز حیات از غنچه دریاب، حقیقت در مجازش بی حجاب است. ز خاک تیره می روید ولیکن، نگاهش بر شعاع آفتاب است. فروغ او به بزم باغ و راغ است، گل از صهبای او روشن یاغ است. شب کس در جهان تاریک نگذاشت، که در هر دل ز داغ او چراغ است. ز خاک نرگسستان غنچه‌ای رست، که خواب از چشم او شبنم فروش است. خودی از بی خودی آمد پدیدار، جهان دریافت آخران چه می جست. جهان که از خود ندارد دستگاهی، به کوی آرزو می جست راهی.
ز آغوش عدم دزدیده بگریخت، گرفتت در دل آدم پناهی. دل من رازدان جسم و جان است، نپنداری اجل بر من گران است. چه غم گر یک جهان گم شد ز چشمم، هنوز اندر ضمیرم صد جهان است. گل رعنا چو من در مشکلی هست، گرفتار طلسم محفلی هست. زبان برگ او گویا نکردند، ولی در سینه چاکش دلی هست. مزاج لاله خود را شناسم، به شاخ اندر گلان را بو شناسم. از آن دارد مرا مرغ چمن دوست، مقام نغمه های او شناسم. جهان یک نغمه زار آرزویی، بم و زیرش ز تار آرزویی. به چشمم هرچه هست و بود و باشد، دمی از روزگار آرزویی. دل من بی قرار آرزویی، درون سینه من هایی و هویی. سخن ای همنشین از من چه خواهی، که من با خویش دارم گفتگویی. دوام ما ز سوز ناتمام است، چو ماهی جز تپش بر ما حرام است. مجو ساحل که در آغوش ساحل، تپید یک دم و مرگ دوام است. مرنج از برهمن ای واعظ شهر، گر از ما سجده‌ای پیش بتان خواست. خدای ما که خود صورتگری کرد، بتی را سجده‌ای از قدسیان خواست. حکیمان گرچه صد پیکر شکستند، مقیم سومنات بود و هستند. چسان افرشته و یزدان بگیرند، هنوز آدم به فتراکی نبستند. جهان ها روید از مشت گل من، بیا سرمایه گیر از حاصل من. غلط کردی ره سر منزل دوست، دمی گم شو به صحرای دل من. هزاران سال به فطرت نشستم، به او پیوستم و از خود گسستم. ولیکن سرگذشتم این دو حرف است، تراشیدم پرستیدم شکستم. به پهنای ازل پر می گشودم، ز بند آب و گل بیگانه بودم. به چشم تو بهای من بلند است، که آوردی به بازار وجودم. درونم جلوه افکار این چیست،
برون من همه اسرار این چیست؟ بفرما ای حکیم نکته پرداز، بدن آسوده جان سیار این چیست؟ به خود نازم گدایی بی نیازم، تپم سوزم گدازم نی نوازم، تو را از نغمه در آتش نشاندم، سکندر فطرتم آیینه سازم. اگر آگاهی از کیف و کم خویش، یمی تعمیر کن از شبنم خویش. دلا دریوزه مهتاب تا کی، شب خود را برافروز از دم خویش. چه غم داری حیات دل ز دم نیست، که دل در حلقه بود و عدم نیست. مخور ای کم نظر اندیشه مرگ، اگر دم رفت دل باقی است غم نیست. تو ای دل تا نشینی در کنارم، ز تشریف شهان خوشتر گلیمم. درون سینه ام باشی پس از مرگ، من از دست تو در امید و بیمم. ز من گو صوفیان با صفا را، خدا جویان معنی آشنا را. غلام همت آن خود پرستم، که با نور خودی بیند خدا را. چو نرگس این چمن نادیده مگذر، چو بو در غنچه پیچیده مگذر. تو را حق دیده روشن تری داد، خرد بیدار و دل خوابیده مگذر. تراشیدم صنم بر صورت خویش، به شکل خود خدا را نقش بستم. مرا از خود برون رفتن محال است، به هر رنگی که هستم خود پرستم. به شبنم غنچه نورسته می گفت، نگاه ما چمن زادان رسا نیست. در آن پهنا که صد خورشید دارد، تمیز پست و بالا هست یا نیست. زمین را رازدان آسمان گیر، مکان را شرح رمز لامکان گیر. پرد هر ذره سوی منزل دوست، نشان راه از ریگ روان گیر. ضمیر کن فکان غیر از تو کس نیست، نشان بی نشان غیر از تو کس نیست. قدم بی باکتر نه در ره زیست، به پهنای جهان غیر از تو کس نیست. زمین خاک در میخانه ما، فلک یک گردش پیمانه ما. حدیث سوز و ساز ما دراز است، جهان دیباچه افسانه ما.
سکندر رفت و شمشیر و علم رفت، خراج شهر و گنج کان و یم رفت. امم را از شاهان پاینده تر دان، نمی بینی که ایران ماند و جم رفت. ربودی دل ز چاک سینه من، به غارت برده گنجینه من. متاع آرزویم با که دادی، چه کردی با غم دیرینه من. ز پیش من جهان رنگ و بو رفت، زمین و آسمان و چارسو رفت. تو رفتی ای دل از هنگامه او، و یا از خلوت آباد تو او رفت. مرا از پرده ساز آگهی نیست، ولی دانم نوای زندگی چیست. سرودم آنچنان در شاخساران، گل از مرغ چمن پرسد که این کیست. نوا مستانه در محفل زدم من، شرار زندگی بر گل زدم من. دل از نور خرد کردم ضیاگیر، خرد را بر عیار دل زدم من. عجم از نغمه های من جوان شد، ز سودایم متاع او گران شد. هجومی بود راه گم کرده در دشت، ز آواز درایم کاروان شد. عجم از نغمه ام آتش به جان است، صدای من درای کاروان است. خودی را تیزتر خوانم چرفی، که ره خوابیده و محمل گران است. ز جان بی قرار آتش گشادم، دلی در سینه مشرق نهادم. گل او شعله زار از ناله من، چو برق اندر نهاد او فتادم. مرا مثل نسیم آواره کردند، دلم مانند گل صد پاره کردند. نگاهم را که پیدا هم نبیند، شهید لذت نظاره کردند. خرد کرپاس را زرینه سازد، کمالش سنگ را آیینه سازد. نوای شاعر جادو نگاری، ز نیش زندگی نوشینه سازد. ز شاخ آرزو برخورده ام من، به راز زندگی پی برده ام من. به ترس از باغبان ای ناوک انداز، که پیغام بهار آورده ام من. خیالم که گل از فردوس چیند، چو مضمون غریبی آفریند. دلم در سینه می لرزد چو برگی،
که بر وی قطره شبنم نشیند. عجم بحری است ناپیدا کناری، که در وی گوهر الماس رنگ است. ولیکن من نرانم کشتی خویش، به دریایی که موجش بی نهنگ است. مگو کار جهان نااستوار است، هر آن ما ابد را پرده دار است. بگیر امروز را محکم که فردا هنوز اندر ضمیر روزگار است. رمیدی از خداوندان افرنگ، ولی بر گور و گنبد سجده پاشی. به لالایی چنان عادت گرفتی، ز سنگ راه مولایی تراشی. قبای زندگانی چاک تا کی، چو موران آشیان در خاک تا کی. به پرواز آ و شاهینی بیاموز، تلاش دانه در خاشاک تا کی. میان لاله و گل آشیان گیر، ز مرغ نغمه خوان درس فغان گیر. اگر از ناتوانی گشته ای پیر، نصیبی از شباب این جهان گیر. به جان من که جان نقش تن انگیخت، هوای جلوه این گل را دو رو کرد. هزاران شیوه دارد جان بی تاب، بدن گردد چو با یک شیوه خو کرد. به گوشم آمد از خاک مزاری، که در زیر زمین هم می توان زیست. نفس دارد ولیکن جان ندارد، کسی کو بر مراد دیگران زیست. مشو نومید از این مشت غباری، پریشان جلوه ناپایداری. چو فطرت می تراشد پیکری را، تمامش می کند در روزگاری. جهان رنگ و بو فهمیدنی هست، در این وادی بسی گل چیدنی هست. ولی چشم از درون خود نبندی، که در جان تو چیزی دیدنی هست. تو می گویی که من هستم خدا نیست، جهان آب و گل را انتها نیست. هنوز این راز بر من ناگشود است، که چشمم آنچه بیند هست یا نیست. بساطم خالی از مرغ کباب است، نه در جامم می آیین تاب است. غزال من خورد برگ گیاهی،
ولی خون دل او مشک ناب است. رگ مسلم ز سوز من تپیده است، ز چشمش اشک بی تابم چکیده است. هنوز از محشر جانم نداند، جهان را با نگاه من ندیده است. به حرف اندر نگیری لامکان را، درون خود نگر این نکته پیداست. به تن جان آنچنان دارد نشیمن که نتوان گفت اینجا نیست آنجاست. به هر دل عشق رنگ تازه بر کرد، گهی با سنگ گاه با شیشه سر کرد. تو را از خود ربود و چشم تر داد، مرا با خویشتن نزدیک تر کرد. هنوز از بند آب و گل نرستی، تو گویی رومی و افغانی من. من اول آدم بی رنگ و بویم، از آن پس هندی و تورانی من. مرا ذوق سخن خون در جگر کرد، غبار راه را مشت شرر کرد. به گفتار محبت لب گشودم، بیان این راز را پوشیده تر کرد. گریز آخر ز عقل ذوفنون کرد، دل خودکام را از عشق خون کرد. ز اقبال فلک پیما چه پرسی، حکیم نکته دان ما جنون کرد.